این غیر امکان است. این آدم کیلاس بوده نمیتواند. معلوم شد که تو کرتکلس هستی. یعنی چهره‌ات رو عوض کردی. خیلی زیبید است. تو این رو خیلی قدر پنهان کردی. با چهره‌ات رو عوض کردن کارت تمام نمی شود. وظیفه همین است همکار. فریب کردن. خاموش باش. من همکار نگو. ای بس آخر همکار. یک جای خیلی کار کردیم و خاطر روزهای گذشته. خاموش باش. تو رو دستگیر کردم کرتکلس. کنی از جایت خیز. گپت رو نمیگیرم همکار. انگشتن رو گذار. کنی به پوش بگرد. همکارای بست آخر. پوشتت را گردانه حریف. من حالا چیکار کنم؟ او رو گرفته میبرد. گپت رو نمیگیرم همکار. مرا همکار نگو، با پوش بگرد. مرا همکار نگوی. باز یگان حرکتی ناجا نکنی. فهمیدی؟ این خیل نمی شود. اجازت نمیدیم که او تو رو برد. ایستو! از جایت نجوم که بپرانم. آرام شو همکار. چخیل همکار؟ پیشتر حریف گفتی کو؟ گپ‌های ما رو به دلت نگیر. ناگهان از دهانم برآمدن همکار. خاموش باش. همکار دیوونگی نکن. کلاس بودنم را فهمیدی؟ مرا آشکار کردی. باید موری. به تو وعده میدیم. به خدا قسم کرتکلس بودن رو به هیچ کس نمیگیم. اکنون میدونی که من کی هستم. باید که بمیری. یکی باشم. میکشم. نپران. میپرانم تو را. میپرانم. نپران. نیست نکن. میپرانم. پرم. چی گپ است؟ کرتکلس بودم. چی گپ شد؟ خدای توبه. بگیر سلاحت را. تو را دستگیر کردم کرتکلس. التماس نپران مرا. التماس همکار. به خاطر روزهای گذشته. آدمی پست. مرا مسخره میکنی بازه؟ تو کرتکلس نیست، همین خیلی نیست شغال. این بیشرم کیلاس نبوده است. چه خیلی ترسیدی همکار؟ تبت خیره شد. بیا بیا بشین. البته که ترسیدم حیوان. مرا میکشتی آخر. از راستی تو رو کرتکلس فکر کردم. آخر ما رو میپراندی. آدمی پست. باز مسخره میکند. کرتکلس بگوید حالا هم. چه خیلی زیبیده است همکار؟ ها؟ بس کن آدمی حریف. با دنتگیز میکنی. تو مرا خنداندی که خدا تو را هم بخنداند. انگشترین آن دختری بیشرم را گرفتم گفته مرا کلاس فکر کردی. من تو رو میکشم. باز مسخره میکنی ها؟ شرم نکرده میخندد. زینب جان دیوانگی نکن. سلاحت رو به زمین گذار. زینب جان سلاحت رو به زمین گذار گفتم. تمام اینه. من تو رو میکشم آدمی پست. تو باز کلاس هستم گفتم مسخره میکنی ها؟ خانم زینب لطفاً آرام باشه.
ҷаноби зубайд дахолат накунед. майли ҷон. ин кор байни ману ӯ ҳаст. набояд масхара мекардӣ. туро намебахшам. чӣ гап аст ҳамкор? ин духтар чӣ мегӯяд? ман чӣ кор кардам? танҳо барои як ангуштарин? нисбати хотироти Калта Келас беэҳтиромӣ кардӣ. келас чаро барои ту ин қадар муҳим аст? ту дигар вақт надорӣ ки инро фаҳмӣ. ист накун, ист. не. خودم را با زور داشتم. тарсонҷаги ифлос. پس چرا این انگشترین رو از اون دختر دو دیدی؟ یکی تو رو میپرانیدم، بعد میدیدی مسخره رو در جنازت همه کسا میخندیدی. این را با تو فهمانده نمیتوانم. چه خیلی فهمانده نمیتوانی؟ مگر ما همکار نیستیم؟ وظیفه مخفی همکار گفته نمیتوانم. وظیفه مخفی؟ گوش کن مراد، من تا امروز از تو هیچ چیز را پنهان نکردم. اگر حاضر به من چی بود نرش را نگویی، این همکاری اینجا تمام می شود. وظیفه من کلتا کلاس را دستگیر کردن است. номи махфияш Келас буд. медонистам ки аз паси ӯ ҳаст. همکار کلتا کلاس یکی از روزهای مقرری است. چه خیلی عملیات دستگیریش مخفی می شود؟ نمیدونم. وظیفه من تنها او را یافتن است. با فکر تو با کمیسر اون علاقه‌مندی دارد؟ نمیدونم همکار. در حقیقت کلتا کلاس زنده است همین خیلی نه ها؟ فکر میکنم که زنده است. میدونستم آخه. این را میدونستی چرا با من نگفتی؟ ها؟ ما همکار نیستیم مگر؟ من از تو یکان چیز رو پنهان کردم همکار؟ مخفی است میگویم، نمیفهمی تو. این انگشترین را استفاده کرده او را دستگیر میکنم. گرفتنم را به هیچ کس نگو، مخصوصا به زینب. магар он ангуштаринро ба ту медиҳам? ангуштарин аз ман аст. تمام، نمیگویم. تو هم ببخشی کمی نافهمی شد همکار. نه همکار، چه خیلی بخشش. آخر خندیدیم کو. ای بگی دسته تلخمه کفاندی. کارت نکه دیگر. خیر، من تو را گسل میکنم. دست بندت رو فراموش نکن. خیر، شب خوش همکار. رحمت بر تو هم. زبید، با دقت باش. تو هم. از پس انگشترین آدم گذاشته فکر کردی که نمیفهمم. ангуштаринамро аз дасти ту мегирам. خدا را شکر که انگشترین را گرفتم.
جان من. التماس نرفت. تو رو دوست می‌دارم. تو چی گفتی؟ تو رو دوست می‌دارم گفتم. تو رو بسیار دوست می‌دارم. دیگر هرگز تو را تنها نمیگذارم. همیشه در دلم میمانی. قول میدهم. هجری، کار تو در حقیقت مشکل است. خدا مشکلت را آسان کند. من این خیلی نگفتم پدر. چه نگفتی؟ داد زدن گلون تدوم دیکو. آقای سعدی داد نزن در این وقت همه خواه. داد نزدم. آخی من داد نزدم که داد نزنم. آخر این خیل نمی شود. هر شب حال همین است. نمی شود این خیل. یا صبر. دلگیر شدم آخر. با خدا دلگیر شدم. آخر هجری گپ ایدهانی مرد یک بار مبرایه. تو با مناره برامده سایرم دوست میدارم نگفتی؟ امروز دوست میدارم پگه دوست نمیدارم. این خیلی میشوه. من نمیگذارم که تو مسخره باز بالای حسیات این دخته بازی کنی. با یکان خلاصه اومدی. من تو دیگه گپ ندارم. نامزدی میکنیم تو را سایرم دیوانه را میتیمد. فهمیدی؟ چه نامزدی پدر؟ من سنم رو دوست میدارم. دلم فدای او هست. خوزی میدونی دیلی چقدر چکار میکردم؟ سری من رو ویران کردی. فهمیدی شما من رای خوب ندار کردم. آقای سعدی بس. همین تو بالای من نوره نبرومدی؟ برآمدم. ای همونجا داد نزدی که سایرم دوست میدارم؟ نگفتم. چی گفتی؟ من سایرم دیوانه رو نه سنم رو دوست میدارم گفتم. همه شنیدند گوشای من نشنویدند. من با گوشای خودم شنیدم. پدر من سنم رو دوست میدارم گفتم. بلنگو یک ویران شد. چی بلاشید میکروفون دا؟ همون میکروفون دا در سر میده میکنم. حاضر با گناهی میکروفون شده است. همون میکروفونی پرد خود با خود سایرم دوست میدارم میگه. بچم تو چه خیلی بچه بیدیل بوده یا؟ آخه با بالای منوره بر اومده من سایرم دوست میدارم گفته داد زدی کو؟ پایان که فر اومدی میگوی که زیبا سنمی ترکیه را دوست میدارم. اوی خودش چی گپه؟ یا خدایا من چی کار کردم؟ من به سر خودم بلا آوردم. مادر باز نامزدی پامزدی نکنید. نکنید. من به فاتحه نمی اویم. میای؟ اویم هم فاتحه نمی کنم. میای؟ فاتحه کنید هم خاندار نمیشم. چی گفتی سای؟ چکر خاندار نمیشای؟ چکر دختران نامزدی کرده با او خاندار نمیشای؟ برای همین شما رو گفته استادم که سر و سیما نشوید. مشکی هیچی اگر نمایی من ترا عقد میکنم. حق محلالت نمیکنم. جشتا با سرت بگی کلت کارفرمان. هیجری کلت کارفرمان. آقای سعدی برا جوگت دخواه کن. من خواه کنی میرم. فقط تیاری ها را میبینی. گفت تمام. آخر مادر گوش کنید. من میرم خواه میکنم. مایلش بچم. مادر یک بار گوش کنید مرا. شبت خوش بچم. ای مادر جان این خیلی نکنید آخر.
شرمنده میکنید. اوف، من با اون نامزدی نمیروم. اگر روم هم نامزد نمیشوم. نه، نامزدی نمیکنم، باز عیب میشود. البته که یگون راهش رو مییابم. با فکرم یگون چیز هم نمیآید. ولی شب دراز است. البته که میآید. هجری جان، از هیجان زیاد خوابت نبرد؟ توبه توبه. برایت شیر گرم کنم؟ نه، رحمت نمیخواهم. قهوه؟ نه، نمیخواهم. چای دم کنم؟ نمیخواهم، گفتم کو. تو هم یک چیز رو بله بگوی آخر همه چیز رو نه نمیگویی. آدم کم نسبتی نامزدش مهربون میشود، باید حتما در پایت پرانم. دلم رو شکستی. آخر با تو ناز کنی چونان میزیبد که. این حال رو ببینم. شیطان میگوید دهونو بینی این رو بشکن، ولی باید انگشترین رو بگیرم. این چه خیلی خوب کنی است آخر. باز کمی سر بود است. این ملی سرم توب خورد. کافی است بینشی. طاقت کرده نمیتوانم. با زنگ میزنم. البته زنگ بزن. انا دیدی تلفنش خاموش است. ای خدایا، با آن دختر یگون چیز نشده باشد. خانم تولین، شما پروا نکنید، اون مثلی بچه است، با او یگون چیز نمیشود. از تو یگون کس پرسید؟ ملیس نمیشنود آخر مرا. با چی گپ شده است؟ زینب رو پیدا کرده نمیتوانیم. با خانه نامد، نمیدونیم در کجاست. با این نگاه کنه، بولش رو مثل زن آغوش کرده است. مثل زنجیر سخت است. کی هستی تو؟ کی هستی؟ کی هستی تو؟ کی هستی توی دختر؟ این رو با من ده. تو کی هستی ها؟ گوش کن مرا. تو چی خیلی به خانه من دار آمدی ها؟ کی هستی تو؟ بسم الله. آقای سعدی بخیر. آقای سعدی چی شد؟ گل نه گل نشید. ای پویان آواز آمد آخی.
به خانه کمیسر مراد دزد آمده باشه چی؟ آخی ورسیه عقل تکم کور فرمود خانه کمیسر به خانه ملیسا مگر دزد میدرویه ای آواز دیگه چی بود؟ ای چی باشه با؟ چی های؟ من ایت پرسیدم من هم ترا پرسیده استم چی های؟ کی هستی تو؟ سرده سرده اینجا چی بپای؟ اومدم مراد سرده چی گپ است؟ کدوز در کجای؟ زینب اینجا تو چیکار میکنی؟ کنی گپ زن ای دختر کجا دی دزد همی های؟ آقای سعدی دزد نمیبینی این دل کمیسر مراد دزدیده استای چه خیلی که من دل هجری رو دزدی کردم من چرا دل این رو میدوزیدم خیر؟ چی ها گفته ایستاده ای؟ گویا من بسیار میخواهم که دیلم را با تو دهم. همین دختر میگم زینب نیست؟ هموی در این وقت شب در اینجا چیکار میکنن؟ چون؟ ای پدریم با ما چی دخل دارد؟ رفتیم از اینجا؟ چه دخل نداره آخی؟ ای پدر رفتیم؟ اینها اینجا چیکار میکنن؟ رفتیم پدر. دخترم در این وقت شب در اینجا چیکار میکنی ها؟ حاضر من با شما میفهمونم چرا اینجا هستم. این خیل شد لطفاً کمی یاریم کن. یاری کنم؟ چه خیلی با تو یاری کنم؟ در نصف شب با خانم در آمدی؟ با بالای سرم بر آمدی باز یاری میخواهی؟ برای هر دیمون عاقبتش بد میشه. کاری ندارم چیزی شود شدن گیرم. یگان چیز بگو. چی گویم آخر؟ یا خدایا. حاضر همش رو با شما میفهمونم. این خیل شد من وقت تمام شد. وقت تمام شد. دیدی؟ فهمودن توانستی. چی شد؟ تو هم با من میسوزی فهمیدی؟ من چرا میسوختم؟ آخر هم جور جزیر کردین ها؟ چیکار کردین؟ بازی کردین یا جان کردین؟ یک دیگر را خفه کردین؟ چی شد آخی؟ فهموندن نتونستی؟ بازی نکن چیکار میکنی؟ ای با نمیدونم. آقای سعدی این کاری شخصی شونه نپرس بچه ها را ایزانت ده. چی با نمیپرسم؟ این دختر به خونه این بچه میدرومد است در یک گوشه که میستود است من نمیدروم. کمیسری این کارو به تو نمیسیبه. تو باید اگه به این دختر خونه دار شوی اگر نه کارود رسوا میشوه. من همین خیلی خوبم. حالا در فکر خانه‌داری نیستم. خانه‌دار شدن نمیخواهم جناب سعدی. گویا که من بسیار میخواهم. با خواستن و نخواستن تو علاقه ندارد. من نمیخواهم جناب سعدی. نه در فکرش نیستم آخر جناب سعدی. حالا در فکر خانه‌داری نیستم آخر در فکر هیچ چیز نیستم. خوب فکر کن. نه نمیخواهم آخر. فکر که گفتم. دیدی بچه احوال گرفتار شدیم. همش از پشت تو شد. همش از پشت تو. من با تو نگفتم که کمی یوری کن. خاموش ایستادی دیدی سرمون در بلا گرفتار شد. زینب تو چه خیلی یوری میکردم مگر نمیبینی احوالمون رو؟ نمیبینی همه همسایه‌ها ما رو در بالای رخت خواب دستگیر کردن جای فهموندن نیست. خاموش بوده است. حاضر دوملا عظیمی در زنگ زنم در رو اومده. نه لطفا زنگ نزنید. اینجا همین مسئله رو میپوشونید. بسیار دراز کشید. ایرا باید سری وقت فکر میکردیم. من به عظیمی زنگ میزنم. نه حاضر من حالی با جنابی عظمی گپ زدن رو ندارم. لطفا زنگ نزنید جناب سعدی. بعد دوملا عظیمی زنگ میزنم بیایه و کار در گرمیش گفتم بیایم چون رفتیم دخترم رفتیم با شما شبی خوش. مادر بیا بخشش کمیسر مراد. این کار را تنها نکاح تازه میکند. نکاح یک جای میکنیم. هجری را با سیرم زینب و مراد. خوب فکر کردی جناب سعدی ولی من نکاح بچه های خودم را کمی پنهانی میکنم. چی با آخی؟ تو کاردار نشو من خودم حل میکنم. تمام. تو دیوانه هستی چی؟ آخر خانم زینب در خانه ما رو چیکار داشته؟ مال خانهش یک طرف در جگه خوش چیکار میکردی؟ جناب زوبایت مثلی شنیدتون نیست. خیلی مثل شنیدن نیست. همه میگفه میگن. نمیفهمید آخر. چرا نمیفهمم خانم زینب؟ این کمیسری شرمنده انگشترینی من رو بود. این رو از کجا میدونید؟ آخر چشمش همیشه در بالای انگشترین دخترم که من بود. من خواستم که چیزی دوزیده او رو باز پس گیرم. از کجا میدونید که او دوزیده است؟ انگشترینم در رو از جناب زوبایت. لطفاً رفته انگشترینم رو از دستی گیرید. چی گپ است این دختر با ما که ها باز دیلش رو داده بوده است کو؟ البته او را که رد کردم پرغرور شد. دیوانه خواست مرا کشد باز. یک دقیقه
این کار را تنها یک چیز تازه میکند کمیسر. زود از پس آمادگی ها شوید. جناب دخترم برویم. پیش درا کنی زود باش. تو هم پیش درا پسرم. رو دختر رو، با تو کاری ندارم دیگر. رو بچه‌می مبارکتان شوه. خدا خوشبیرتون کنه. همین دوملا عظیمی است، همه کار حل میشود. تو هیچ پروا نکن. خدا نشان ندهد امکسدی. نه شبتان بخیر. او دختر قدیمی تو که بچم خیر. شبت خیر. شب بخیر. شب بخیر. هجری شنیدی همین خیلی یک جای فوتیه‌مون میکردند. شنیدم. من نامزدی نمیکنم. من هم روزی نیستم برادر. دلی من مایل دیگر کس است. خدا نشان ندهد نامزدی نمیشود. تمام. تو حاضر به درون در آمده این را به آنها فهمان. تماما رفته گپ زنم. تو هم در اینجا نشین خونو کس رو بدم. میدارم. میله شب بخیر. آخر در این دنیا اگر یگان دختر نماند هم من تو رو نمیگیرم. وسیه دعوتنامه رو حل کردی؟ آقای سعدی تو حالم خوبی؟ من علک نیست تقسیم کردم. بین چه خیلی خوش رو اومدن. در توی بچه‌مون هجری و سایرم شما را هم انتظاریم. اگر بیای خرسند میشویم. خوبینم. اینا شما تقسیم بکنیم. این دعوتنامه های من هستن. ببینید چه نوشته شده است. رسمی پرنده هم گذاشته شده است. به نامزدی پسرمان مراد و دخترمان زینب همه تان را منتظر می شوم. چه آمده است؟ گوش که عظیمی پرنده مونده نقص. اول باید تو نو را گازی گردونی و خیر میدونی. دیدی بچه من چخیل بالای من را برامد ایش اعلان کرد. لیکن همه کمیسر دختر ما زینب دوست می داشته باشه. آخر آنها یک دیگر را دیوانوار دوست می دارند. دیوانوار ناز کرده ایستادند. برای آنها سورپریز میکنم. بعدا با آنها میگویم. دعوتنامه ها را پنهانی تقسیم میکنم. این خیل باشه رفته یک جای تقسیم میکنیم. سلام علیکم اکای جوهر. علیکم سلام هجری. و علیکم سلام. آخر این کاری کردن به تو زیبید مگر؟ چی گپ شده است اکای جوهر؟ ایرج باز میپرسد که چی شده است. هجری بسیار تغییر یافته است. مثل پیشتر نیست. من هم حیران شدم. اکای ایرج اکای جوهر چی شد؟ من چیکار کردم؟ این چی است؟ چی است؟ دعوتنامه. باز به سیرمی دیوانه نامزدی میکردی ها؟ مادر پدر آنها در حقیقت مرا فاتحه میکنند؟ گویا خبر نداری. باز فریب میکنی برا؟ از نامزدی خبر ندارم. من سنم رو دوست میدارم. میدونید کو من با سنم فاتحه میکنم. ایرج به این بچه چی شده است؟ سنم رو دوست میدارم میگوید. سیرمی دیوانه رو دوست میدارم. یکی اینش یکی ویش. دو دختر رو اداره کردم به تو میزیبد مگر هجری ها؟ خدایا توبه کردم. این چی گپ است که ایرج؟ به این نگر. آخر تو یک دختر زیبا سنمی ترکیه را رد کردی. دختر از پشتی تو شده. از حیات دست کشیده است. دختر بیچاره از اندوه زیاد به رخت خواب افتیده است. آخر که جوهر دیگر هیچ چیز نگو. کافی. میپرانمت سیرم دیونه. منتظر شو میپرانمت. آی خدایا این رو بگیر. دیگرش رو بده. سنم ایست دخترم. تو دیوانه شدی مگر؟ میپرانم اون دختر و مادر. میپرانم. نکنم برای خدا این کار رو. کی سلاح رو به سنم داد؟ بابای خادر خبر دارد خانم. خادر؟ چرا به دست دختر سلاح میدهی؟ دعوا نکن جان. من دخترم کمی آرام شوم. هجری تو این را به من چخیل کردی؟ چخیل؟ یا خدایا نکن دخترم. آخر خودت رو میپرونی. این ویران شده است کو پدر؟
تو با دقت باش. آخر این هدف رو نمیپراند پدر. یا خدایا، آخر این پرانده نمیتواند پدر. ای خودی گریزید بچه ها، همه همون رو میپراند. مادر همه پینهان شده میپراند. پینهان شده بعد از این دختر بیهانر کسی را داد آخر. خودتان گفتید کشه؟ دمت را گیر. خودیر دخترم آن سیلا را خود زمین گذار. آخر همه همون رو میکشید. قادر دیدی از پشت ما از این دخترمون بچه احوال گرفتار شده است؟ دیدی؟ نه مادر، هجری هم بگناه هست، فهمیدید؟ او بگناه هست. همان سایرمی دیوانه بدرو است کو همان زن هجری هم رو از دستم کشیده گرفت. همش از پشت آن زن شد. آخر آن زن هجری هم رو از دستی من گرفته ایستاده است. ولی من میکشم آن دختر را میکشم. او را دخترم بس کن بچه ها بیدن یه چیز شده ای. کنونی دیوانه سایرام تو رو هم دعوت میکنیم. این چی هست؟ کشو خودت ببین. با نامزدی پسرمان هجری و دخترمان سایرم دیوانه شما را دعوت میکنیم نوری دیده خاک قدم هایتان. وای ابلهی زنجیر رو عوض کرده است. باورم نمی آید زینب با کمیسرم رو در خانه چیکار داشته است؟ من هم پرسیدم ولی او گفته نخواست. من به شما گفته بودم که این دختر به کمیسر دل داده است ولی از حد گذر. کنی دخترها از پسی کار شوید، کنی زودتر. زود آنها را دیدی؟ می رویم. توبه، این بیشرم را بین به خانه بچه در آمده است. جنابی سعدی آنها را دستگیر کرده است. اینی به قریبی توی دارندگو؟ نام ما در کوچه برآمده است. این دختر باز یگان کار بیمانی نکرده با او صحبت کنیم. بخشش یک نمی آید. لطفاً بیایید. لطفاً بشین چون که مسئله مهم و گپ زیاد است فهمانم. با این دختر اهمیت ندادیم قهر کرده است. از همه خوبش وضعیت را با نازکی فهمانم. خانم چه خیلی میدونید دیشب حالتی ناخوشی رخ داد بینمان. به اجازت به خانه هم در آمدید و خواستید که مرا کشید. ببینید اینجا ایزش است. شما را بسیار خوب میفهمم. البته جاذبه مرا طاقت نکردید و به شما بی‌اعتنایی که کردم مرا خواستید کشید. این خیلش را باز نو دیدم. بسیار وقت دخترها برای من بیمار می شوند. وقتی که بی‌اعتنایی کنم دیوانه می شوند. ابله دل شما را شکستن نمی خواهم ولی نسبت شما یگان حسیاتی ندارم خانم. مرا خطا نفهمید. دختر زیبا هستید ولی خواست من نیست چرینم. با شما امید داده باشم که یک جا میشیم. به یاد ندارم میبخشید ولی به حسیات شما جواب داده نمیتوانم. کاش به خانم نمی در آمدید و پیش از آن با من صحبت میکردید. به خونت به خاطری تو در اومدم مگر؟ ابله برای انگشترینم در اومدم. دزدی فلوس. حاضر چه خیلی که میبینید افسانه زبان مردم شده ایم. هر کس فکر میکند که من نسبت شما علاقه دارم که هرگز این چیز را قبول نمیکنم. این را اصلاح کردن در دست شما است. چی گفته ایستاده تو؟ من پلیسم آخر. کمیسر هستم. از پشت شما شده در غیبت تمام محله افتادن هرگز نمیخواهم. به این شرمندگی اجازت نمیدهم. حاضر به همه میگویی که تو به من عاشق هستی و من
дар байни ҳама ба ту эътиборе намедиҳам. намехоҳам ки бахти ман пӯшида шавад. ман ба шумо чӣ кор дорам охир? хуб, ин хел бошад дар ҳуҷраи ман чӣ кор мекардед? ё ки хостед ки маро дар ҳолати хобам буса кунед? ангуштаринамро аз ту мегирам. гӯш карда натавонист, ҳақиқатро қабул карда натавонист. чӣ кор кунам дигар? ҷураҷон ҳайф шуд акай Канон, ба худо. барои чӣ? ғамгин шудааст. чаро охир? охир дӯстдоштаашро ба ҳиҷрӣ медиҳанд. ҳа ту онро мегӯӣ, фаҳмидам. вале ҳиҷрам бисёр ноодам будааст бародарам. якчанд сол аз думи санам медавид, санам гуфта. ҳоп ҳозир бошад девонаи Сайрам. бисёр айб шуд, ҳиҷрида намезебад. ӯ камбудӣ дораду вале ту ҳеҷ камбудӣ надорӣ. ман чӣ кор кардам? акай Канон як арӯз дошт, номаш Бону. ту ба ӯ ошиқ нашуда будӣ? ӯро гап намедодӣ магар? он замон ки буд ишқи Бонуву Шавкат дасти чӯлоқи Канон намекард ҳаракат, мегашт дар бозори баракат. фаҳмидӣ? рав аз инҷак. эта аввал китоби таъриха бихон, баъд гап зан. ҳайвон инҷо кулча қанд беасал будааст. бадбахт гапато нате. та аввал қиссаи ишқи Бонуву Шавката бихон, калад холӣ фаҳмидӣ? холӣ гуфта наист, маро асабӣ накун. трам бадбахт хоҳари калтакеласа хела фиреб кардӣ. бадбахт веси мара нав харом кардеса, нав дар хотири ма омад. улё ҳазрат акай Канон, айкҷо омадӣ? ака чой биёрам. агар ту маро дӯст надорӣ, зиндагӣ карданам маъно надорад. акай Канон, алло мардум салоти ҷанозаи бандаи муъмин. акай Канон маро як духтар ин ардиш дошт магар. мағзи сараш пош хӯрда бошад. девона мағзи сар надора. Канони маъбади омон. акай Канон ту намурдӣ магар? суроғ нест ку? чӣ хел мурда? чӣ мегӯӣ бадбахт? то ишқамро ба Сайрами девона эълон накунам, марг ба ман ҳаром бошад. акай Канонам, ин хел бошад Сайрами девона туро мепаронад. ба фикри ман ҳам аниқ мепаронад. агар мурам ҳам аз дасти Сайрами девона мурам. я тобо. ба малои ҷанозатун занг бизан. улё ҳазрат заказ дорӣ? раҳмат, муборак шавад. ҳатман меоем. ташаккур, мунтазир мешавем. хайр азизам. салом Сайрам. чӣ шуд Канони девона? боз ягон даъватномаи дигар мехоҳӣ? не, ман туро кани гап зан охир. туро дӯст. охир чӣ шуд охир? ягон мушкилӣ дорӣ ту? Сайрам, ман туро гап зан охир. Сайрам, ман туро дӯстӣ. хайр, гап зан. рав аз инҷо, даъватномаҳоро тақсим мекунам. кори зиёд дорам, бо ту вақт надорам. хайр. тамом шуди девона. ман ҳиҷриамро ба то намедиҳам. ту чӣ кор карда истода истадам? худо лаънат кунада, тир тамом шудааст. акай Канон, ту ягон тири зиёдатӣ надорӣ?
نه تو دیوانه شدی؟ چی کار میکنی؟ акай канун бояд он занро бикушам ҳиҷриямро аз дастам гирифтам هیچ به عقلی نکن. раҳоям кун акай канун бояд он سفسطه занро نگو. бикушам کمی мегӯям تاپانچه را با من ده. ایستا. бояд ангуштаринамро гирам. دختر چیکار میکنی تو؟ بخشش پایم لغزید آخیر. من نمیخواهم آخیر. تو چیکار میکنی؟ این کارت نادرست است. من به تو نگفته بودم که از این دختر دور باش. مراد من نگفته بودم که دختر مدام مقولای. چه گپ است همکار؟ من این دختر دوست میدارم ابله. چه گپ است آخر همکار؟ ما تنها صحبت داشتیم. مراد چقدر صحبت داشتی که در بالای پاچش نگیمت بدبخت. بیهودگویی نکن زبید. میدونی که به خاطر دختر من آدم میکشم آدم. کی رو میکشی تو ها؟ تو رو میکشم حیوان. کی رو میکشی تو ها؟ چیکار کردی تو؟ مراد نمو لطفاً. نه چیکار کردی تو؟ جناب زبید زینب سوزی خوش آمدید. خوش باشید. من به درون میروم. بله تو برو بکنون. همکار خوش آمدی. شین با تو یک چای نوشیم. کوشین بشین چی شد با تو همکار؟ ба фикрам ҳардуи онҳо ба ту дил доданд. аҷабо кадомаш ба ту хуш меомада бошад. парвои ягонташро надорам. ба фикрам аз комиссар мурод хушат меояд. вагарна чаро ба хонааш меравӣ? охирон боро мегӯмед ки зайнаб дур бош. чӣ ҳо мегӯӣ ҳамкор? марод матра нагуфта будем ки зайнаб мада махӯла. кае ки мебинем дар пеши зайнабӣ. чӣ гапай? агар ӯро хуш ояд ман чӣ кор кунам? ҳамеша дар атрофам аст. чӣ кор кунам? марод میدونی که با این کارات مرا زیغ میکنی. همکار تو رو چرا زیغ میکردم؟ زینبم زیغ نکن. چالش رو بده. چالش رو دوزده او بسیار زیغ است. دیدی یا نه این خیلی نمیشود. برای دستگیر کردن کلتا کلاس به انگشترین احتیاج دارم. نمیدیم بخشش. به نزدیکی میفهمیم که تو از قفای کلتا کلاس هست یا از قفای چیزی دیگر. حتما میفهمیم کمیسر مراد. به نزدیکی میفهمیم. با این چی شده باشد؟ یا که از من حالا هم شبه دارد؟ سایرمی دیوانه مگر من هجریم رو به تو میدیم ها؟ آی دختر تو در این محله چیکار میکنی؟ یا باز از پس گهواره بخشم هستی؟ میپرونم تو رو. هجری ما رو دوست میدارد. این رو بیفهم آخیر. پگاه نامزدی داری میدانی؟ چه خیلی نامزدی ها؟ عجینه؟ تو هم میتوانی بیایی. در این روزی خوشبختی همون تو رو هم دعوت میکنیم. بگیر شرم نکن. این چی هست؟ هجری اکا ای بنفشه من چیکار میکنم؟ اگر سنم نامزدی رو فهمد مرا ترک میکند. من باید یگان کاری کنم. با اکات کمک نمیکنی تو؟ اکا من چی میدونم؟ من ترک کند به اینم تو با سایرمی دیوانه نامزدی میکنی. هرگز. چه خیلی نامزدی؟ پدر و مادرم حواس نخورم. من نامزدی نمیکنم. با نامزدی هم نمیروم. من سنم رو دوست میدارم. چشمم مجوز دیگر کس رو نمیبینم. تمام. حتی صدایش هم در گوشم است. مایده چم. با فکرم صدایش در گوشت نیست، در بیرون داد میزند. سنم اومده است. سنم؟ برو هجری. سنم؟ هجری. فکر میکردم دیگر روی مرا دیده نمیخواهی تو. هجری. میدونستم که بر میگردی مایده چم. خاموش شو. زود به پایان فرو. جواب این دعوتنامه رو به من بده. فرو. تمام سنم حاضر میفرویم.
هجری؟ چی است؟ من هم از تو این را پرسیده ایستادم. این چی است؟ بگو چیه؟ تو خودت را زحمت نده. من میخونم با ذوقی بلند. با نامزدی پسرمون هجری و دخترمون سیرم دیوانه شما را دعوت میکنیم نور دیده خاک قدمتان. از کسی از همنام ما است؟ مگر تو مرا مسخره میکنی؟ تو مثل من دختر گل برای زیبا صنم ترکیه را گذاشته با اون دیوانه خونه دار میشوی؟ ای دیوانه بر این گپ نزن. من تنها با تو خونه دار میشوم. چشمم غیر از تو دیگر کس رو نمیبیند. زیقی نکن آخر. پس این چی است؟ این دعوتنامه است، اما یگان جای ترس نیست. همه زیر نظارت من است. آنها مرا مجبور خانه‌دار کرده نمیتوانند کو. آنها کاری کرده ایستادند که من از هجری دست کشیده او را به گهواره بخشش ببخشم. مگر من به این اجازت میدیم؟ گوش کن هجری. سنم دخترم در کجا هستی؟ زنگ زدیم با تو جواب نمیدهی، تلفنت رو هم خاموش کرده ای. چرا به اینجا آمده دخترم؟ این مسئله تمام نشده بود مگر؟ این مسئله هیچ گاه تمام نشده بود که با تو و سیرم دیوانه خوشبختی میخواهم پسرم. نهایت دخترم از تو خلاص میشود. بیو دخترم، بیو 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 بیو. رفتیم جانم. بیو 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 جانم. ابله چی؟ و هیچ کس نگویید. نامزدی دخترم زینب و کمیسر مراد را حل کردم. در نامزدی هجری و سیرم من این خوشخبر را به همه اعلام میکنم. چه خیل است؟ بخیر است کنان. یگان کم بودی دوری. درد میکند. درد عشق میکشم. با کی عاشق شده ای تو؟ گوش کنید جنابان، به هیچ کس نگویید. با آنها سورپریز میکنم. و کمیسر مراد و دخترم زینب سورپریز کاری کلام میکنم. با دخترهای محلمون با چشم بد نگاه نمیکنید. کسی نگاه کند هر دوی چشمش رو میگیرید. استاد یک سوال پرسم؟ کنی بپرس قنبچه. استاد بچه‌ای که دخترها را با چشم بد نگاه میکنن چند قبر غشش کنم؟ همش را یک باره. چی نگاه داری تو؟ ثواب گرفته ایستادم، گناه هست؟ دستم درد میکنم. ملیز جان، زینب دختری امکی تو است و با خونه مرادی ابله در آمده است. میدونی که وی ابله آرام نمیستند. با محله اعلان کرده است. همه گپ اونها رو میزنند. با تو چی فرق دارد؟ گوش کن ملیز جان، تو هم خطا کرده به حجره من درو اگر خطا کرده میگویم که یک بوسه از رخسارم بکنی. من این رو تا آخر عمرم از همه پنهان میدارم. تنها تو و من میدونیم انا همین خیلی از جوان مردی. گم شو ابله، تو خیالت رو ادامه بده. استاد این دختر خودت با چشم بد نگاه کردی کو؟ او دختر محله خودمون نیست. اما استاد خاموش رو گرد کن بچه. آخر من این دختر را کی به خود اینقدر عاشق کردم نمیدانم. بگیر. یک باره به سرم میزدی. با نزدیکی آن رو هم میکنم. چی کار کردی تو؟ جزای تو این است
чанд бор ба ту гуфтам ки мӯи сарамро сар деҳ. دختر تو دیوانه هستی؟ قهرم کرد. قهرش کرده است. مرا هم قهر کرد. انا بگیرید بطور حالت از این بر. چیکار کرده ایستاده تو؟ ای بخشش جناب زبید. همکار خوب هستی؟ چیکار میکنی دختر؟ ببین بچه احوال آوردی. آخر از پشت این شد. کنه ایست ببینم. دختر چلی آدم هستی چشم این بیچاره برام کرده است. چیکار کردم؟ طوله مرا ببین. بگیر. گیر. معلوم است که در حیاتت هیچ کس برای تو گل نگرفته است. بگیر همش از تو. معلوم می شود که تو در حیاتت به هیچ کس گل نداده ای. دختر دیوانه. یا خدایا توبه. چرا من وی را فکر کرده ایستادم؟ یا اینکه نسبتش حسی پیدا کردم؟ نه، من زهرایم را دوست می‌دارم. با او خیانت نمی‌کنم. سرم را در گرفت. برآمده هوای تازه گیرم. بسیاری بد گشتیم. همه را دعوت کردیم دختران؟ دعوت کردیم خاله جان، دعوت کردیم. خیلی پگه میبینیم. هجریم را از دست اون میمون گرفتم. بسیار خوشحال هستم خاله جان، بسیار. وای ما فراموش کردم که دگونه فاطمه ما دعوت نامه بودم. ما رفتم میتم تو خونه رو. ما میوم. فهمیدم خیلی نه؟ حاضر این دختر رو باید دزدید. از هوش میروانید. بعدم با جیرگتول لیمچه کرده برمیگردونید. فهمیدیم خانم سنا. ایست با ما میروی. چی گپ است؟ شما آدم های کی هستید؟ بسیار گپ نزن. انا روزت رو میبینی گهواره بخشی پست بیناموس. شما خودتون کی هستید؟ از من چی میخواهید؟ بعد میفهمی ما کی هستیم. من حالا معلوم میکنم که شما کی هستید. دمت را گیر. ماشین سوار شد. آنها سیرم رو میدوزدن؟ یک طرف ایستید از نزدم. سلاحت رو یک طرف گیر. زود با ماشین در رو بسیار گپ نزن. آه نهایت از این گهواره بخش بیناموس جانمون خلاص می شود. باز شما دوست داشته مرا میدوزدید ها؟ حالا من با شما نشان میدیم حیوان ها. پیش درو.
گفتم سیرمی دیوانه آمدم. شما فکر نکردید که کی را بوده ایستاده اید؟ مرا سایرمی دیوانه میگویند. مرا هیچ کس دزدیده نمیتواند. من میدزدم. من کنی گپ زنید. شما را کی فرستاد؟ آها، شما را میمون صنمی ترکیه فرستاده است. من با آن میمون میگویم که هجریم را به هیچ کس نمیدهم. هجری از من است، از من. کانونی دیوانه، تو در اینجا چی کار میکنی؟ وای، دیدم که تو رو دزدیده ایستادم، برای خلاص کنی تو آمدم. بس کنی. تو خودت کی هستی که مرا خلاص میکنی؟ خلاص کند نکند هجری مرا خلاص میکند. تو باز کی هستی؟ خیر، مادامی که اومدی اینجا رو تازه کن. با صاحبانشون بفرست. من وقت ندارم. میروم. خیر. چقدر جرأت کردید که زنی دوست داشته مرا بدزدید؟ سلام بینندگان گرامی، اگر خواهشید تماشای فیلم های جدید از قبیل هدایت، گلچهره، اسرار ازل، یک اشتباه، در آرزوی پدر و همه روزه در پخش مستقیم آهنگ های دلنشین را دیدن می‌خواهید، پس در شبکه همراه استودیو داخل شوید و از نوارهایش دیدن کنید. در شبکه آبونه شوید، از نوارهای نوبتی آگاه باشید. استودیوی همراز، همراز دل شما.